مادر خودت نمیدونی؟ من عایشه را بله مادر نواسب میدانم، مادر نواسب میدانم. قرآن فرموده امهات المؤمنین، نفرموده من عرض کردم اگر من اون زمان عرض کردم شما اگر آدم هستی، اولاد آدم هستی، کلام من را میفهمی. گفتم این به این معنا حرمت نکاح به این معنا قبول دارم، یعنی اگر من اون زمان بودم همانطوری که نکاح کردن، ازدواج کردن با مادر برای من حرامه، برم خواستگاری بکنم از عایشه که بیا عایشه من میخوام تو را بگیرم، این برای من حرام بود و نکاح کردن با عایشه حرام بود، این معنا را قبول دارم. اگر الان بود چی؟ الانم اگر عایشه بود نکاح کردن بعد از وفات رسول خدا صلی الله علیه و سلم با عایشه حرام بود. و اگر الان من در زمان مثلا الان عایشه بود یعنی مادر شما هست، یعنی به معنای حرمت نکاح. اما این که عایشه کافره بود، فاجره بود، فاسقه بود، او سر جای خودش ثابته.